باب هشتم در شکر بر عافیت سرآغاز نفس می نیارم زد از شکر دوست که شکری ندانم که در خورد اوست عطایی است هر موی از او بر تنم چگونه به هر موی شکری کنم ستایش خداوند بخشنده را که موجود کرد از عدم بنده را کرا قوت وصف احسان اوست که اوصاف مستغرق شأن اوست چرا قوت وصف احسان اوست که اوصاف مستغرق شأن اوست بدیعی که شخص آفریند زگل روان و خرد بخشد و هوش و دل ز پشت پدر تا به پایان شیب نگر تا چه تشریف دادت ز غیب چو پاک آفریدت بهش باش و پاک که ننگ است ناپاک رفتن به خاک پیاپی بی افشان از آینه گرد که مثقل نگیرد چو زنگار خرد نه در ابتدا بودی آب منی اگر مردی از سر به در کن منی چو روزی به سعی آوری سوی خیش مکن تکه بر زور بازوی خیش چرا حق نمی بینی ای خود پرست که بازو به گردش در آورد و دست چه آویت به کوشیدنت خیر پیش به توفیق حق دان نه از سعی خیش تو قائم به خود نیستی یک قدم ز غیبت مدد میرسد دم بدم نه طفل زبان بسته بودی زلاف همی روزی آمد به جوفش زناف چه نافش بریدند روزی گسست به پستان مادر در آویخت است غریبی که رنج آردش در پیش بدار و دهند آبش از شهر خیش پس او در شکم پرورش یافته است زنبو به معده خورش یافته است دو پستان که امروز دلخواه اوست دو چشمه هم از پرورشگاه اوست کنار و بر مادر دلپذیر بهشت است و پستان در او جوی شیر درختی است بلای جان پرورش ولد میوه نازنین بربرش نرگهای پستان درون دل است پسر بنگری شیر خون دل است به خونش فرو برده دندان چونیش سرشته در او مهر خونخوار خیش چو بازو قوی کرد و دندان ستبر براندایدش دایه پستان به صبر چنان صبرش از شیر خاموش کند که پستان شیرین فراموش کند تو نیز ای که در توبه ای طفل راه به صبرت فراموش گردد گناه